بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله و الصلاة و السلام علی سیدنا رسول الله و علی آله و اصحابه و من والاه. اما بعد، بینندگان عزیز و ارجمند شبکه جهانی شارجه، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. با برنامه حقیقت جن در خدمت شما هستم. در برنامه گذشته در مورد ملاقات رسول الله صلی الله علیه و سلم با جنیان اشاره کردیم و گفتیم که در اون شبی که رسول الله صلی الله علیه و سلم با جنیان ملاقات کردند، ابن مسعود میگه که ما با رسول الله بودیم و یک بار دیدیم رسول الله نیستند و به دنبالش گشتیم و پیداش نکردیم و صبح که شد دیدیم که رسول الله تقریبا جانب غار حرا از اون طرف داره میاد و به رسول الله گفتیم که ما به دنبال شما گشتیم و پیداتون نکردیم، کجا تشریف داشتید اینا؟ رسول الله فرمودند که از جانب جنیان افرادی اومدند که از من خواستند که بر آنها قرآن بخونم و ما را برد و اونجایی که با جنیان اجتماع کرده بود آثار آتش و اینها به ما نشان داد و در اون شب جنیان از رسول الله صلی الله علیه و سلم درخواست به حساب آذوقه و اینها کردند و رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمودند لکم کل عظم ذکر اسم الله علیه یقع فی ایدیکم اوفر ما یکون لحما و کل بعرة علف لدوابکم. در اون شب رسول الله به آنها فرمودند که وقتی که اونها از رسول الله درخواست غذا و آذوقه کردن، گفتن که هر استخوانی که نام خداوند بر اون برده شده و به دست شما میفته که انشالله با یعنی اوفر ما یکون لحما، که گوشت فراوانی بر اون باشه و خوراک شما باشه و کل بعرة علف لدوابکم، و هر پهن حیوانی علف همون حیوانات شما باشه. در اونجا رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمودند که فلا تستنجوا بهما فانهما طعام اخوانکم، به این دو خودتون رو پاک نکنید، استنجا نکنید، زیرا خوراک برادران شما هستند. و این حدیث در کتاب امام مسلم و صحیح مسلم روایت شده. و همچنین اون چی که در سوره رحمان اومده، جابر ابن عبدالله میگه که رسول الله صلی الله علیه و سلم نزد اصحاب اومدن و بر اونها سوره الرحمن از اول تا آخرش خوندن. فسکتو، اصحاب سکوت کردند. سوره رحمان، الرحمن علم القرآن خلق الانسان علمه البیان الشمس و القمر بحسبان، این آیات که رسول الله خوردن، در بین این آیات بعد میگه فبأی آلاء ربکما تکذبان. وقتی که رسول الله صلی الله علیه و سلم دیدن که اصحاب سکوت کردن و چیزی نمیگن، رسول الله فرمودند که مالی اراکم سکوتن، برای چی شما ساکت هستید و هیچ حرکتی از خود نشون نمیدید؟ لقد قرأتها علی الجن لیلة الجن، رسول الله فرمودند که من این سوره را شب جن بر جنیان خواندم. فکانوا احسن مردودا منکم، برخورد اونها نسبت به شما خیلی بهتر بود. فکانوا احسن مردودا منکم، پاسخ اونها خیلی بهتر از شما بود و برخوردی که اونها کردن خیلی از برخورد شما بهتر بود. کنت کلما اتیت علی قوله فبأی آلاء ربکما تکذبان، هر جا که من به این آیه می رسیدم فبأی آلاء ربکما تکذبان، یعنی پس به کدامین نعمت پروردگارتون تکذیب می کنید؟ قالوا ولا بشیء من نعمک ربنا نکذب فلک الحمد، می گفتن که به هیچ کدام از نعمتهایت ای پروردگار ما هرگز تکذیب نمی کنیم. فلک الحمد، حمد و ستایش از آن توست. و علما میگن که و این همون تنها شبی نبوده که رسول الله صلی الله علیه و سلم
با جنیان ملاقات داشته، بلکه ملاقات رسول الله صلی الله علیه و سلم با جنیان به کرات اتفاق افتاده. و ابن کثیر در تفسیر سوره احقاف احادیثی که در مورد اجتماع رسول الله صلی الله علیه و سلم با جنیان بیان کرده اند و در بعضی از این احادیث که ابن مسعود نزدیک رسول الله صلی الله علیه و سلم بوده در یکی از اون شبها و بعضی از روایات که در صحیح بخاری باز روایت شده که بعضی از جنیان که از جانب یمن بوده اند اومدن در مکان و جایی به نام نصیبین و امام بخاری روایت میکنه از ابو هریره از پیامبر صلی الله علیه و سلم که پیامبر فرمودن اتانی وفد نصیبین و نعم الجن فسألوني الزاد فدعوت الله لهم الا يمروا بعظم ولا روثة الا وجدوا عليها طعاما. میگه رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمودن که وفد نصیبین اومدن و چه خوب و چه به حساب افراد خوبی بودن از جنیان و نعم الجن، جنهای خوبی بودند. از من درخواست آذوقه کردند فدعوت الله لهم، من از خداوند خواستم که الا یمروا بعظم ولا روثة الا وجدوا علیه طعاما، که عبور نمی کنند یا نمیابند هیچ استخوانی یا هیچ پهنی رو مگر اینکه بر اون آذوقه و خوراکی بیابند. پس این به حساب اون اتفاقاتی که بین رسول الله صلی الله علیه و سلم و جنیان اتفاق افتاده و ملاقاتی که با جنیان داشتند و اونها ایمان آوردن به رسول الله صلی الله علیه و سلم و این جزء اعتقادات ماست و ما باید معتقد باشیم به این امر که این امر اتفاق افتاده به دلیل آیات و احادیثی که در این باره ذکر شده. حالا موضوع بعد، آیا بین جن و بین پروردگار نسبی هست یا نیست؟ اون چی که ما ذکر کردیم که جن خلقی از خلق خداست و بندگانی از جمله بندگان خداوند هستند و خداوند اونها را خلقت کرده تا خدا را عبادت بکنند و مکلف کرده اونها را به همون شریعتی که فرستاده و تا اینکه اون خرافاتی که در میان مردم هست و در تصورات غلطشون هست، حالا به خاطر اون جهل و نادانی و اون چیزهایی که خرافاتی که از جانب یهود و از همچنین مشرکین عرب در اون زمان اعتقاداتی داشتند، این اعتقادات همه برچیده بشه. اونها به حساب یهود و مشرکین عرب اعتقاد داشتند که خداوند، یعنی بین جنیان و خداوند نسبی هست و ازدواجی صورت گرفته و ملائکه ثمره این ازدواج است. خداوند در قرآن کریم این خرافه و این باطل ها رو و این افکار باطل رو بیان کردند و که این همه باطل است. و جعلوا بینه و بین الجنة نسبا، یعنی بین خدا و بین جنیان یک نسبی قرار دادن. ولقد علمت الجنة انهم لمحضرون، و جنیان میدونن که اونها در فردای قیامت برانگیخته خواهند شد. سبحان الله عما یصفون، خداوند پاک و منزه است از اون چی که اونها این توصیف میکنند.
پس اینها مشرکین عقیده داشتن که ملائکه دختران خدا هستند و نعوذ بالله از این گفته و از این اعتقادی که اونها این اعتقاد داشتن. اما موضوع بعد اینه که آیا شیطان اصل جن هست یا یکی از جنیان هست؟ ما دلیل صریح و واضحی نداریم که شیطان اصل جن است یا یکی از جنیان هست، ولی اون چی که در قرآن کریم ذکر شده اینه که شیطان عضوی از جنیان هست یا جزئی از جنیان هست و خداوند در قرآن کریم می‌فرماید که الا ابلیس کان من الجن ففسق عن امر ربه. یعنی ابلیس از جنیان بوده، از جمله جنیان بوده، یعنی شخصی بوده که از جنیان بوده. پس این دلیل بر اینه که ابلیس اصل جن، یعنی اصل اونها نبوده بلکه یکی از اونها بوده، یا حالا بگیم بزرگ اونها بوده یا هر چی بوده، یعنی جزئی از جنیان بوده به دلیل این آیه الهی. چون ما دلیلی دیگری بر این نداریم که بگیم شیطان اصل جن هست و بلکه ابلیس یا شیطان جزوی از اونهاست و فردی از اونهاست. حالا آیا ممکنه که جن انسان رو به خیر و به خوبی دعوت بده و راهنمایی بکنه یا نه؟ پیامبر صلی الله علیه و سلم فرمودند که چون هر انسانی یک قرینی داره، یعنی یک جنی به همراه داره، بهش میگن قرین. جنی که همراه هر انسانی است بهش میگن قرین. پیامبر صلی الله علیه و سلم فرمودند که قرین پیامبر که از جن بوده، یکی از اونها به حساب قد اسلم، یعنی مسلمان شده. قرین رسول الله مسلمان شده. فلا یأمره الا بخیر، و هرگز او را به غیر از خیر به چیز دیگری دعوت نمیده. و در بعضی از احادیث ما داریم که بعضی از جنیان در هدایت انسانها نقش داشتند و در به حساب صحیح بخاری ذکر شده که این امر صورت گرفته. و حدیثی دیگری باز ما داریم که از ابو سعید خدری که به ابی صعصعه میگه که من میبینم که تو حیوانات رو و صحرا رو دوست داری. فاذا كنت في غنمك او باديتك فاذنت بالصلاة فارفع صوتك بالنداء فانه لا يسمع مدى صوت المؤذن جن ولا انس ولا شيء الا شهد له يوم القيامة. قال ابو سعید سمعته من رسول الله صلی الله علیه و سلم. خب ابو سعید به ابی صعصعه میگه که وقتی که همراه گوسفندان توی صحرا هستی و وقت نماز رسید و اذان گفتی برای نماز، پس اذان رو با صدای بلند بگو، با صدای بلند اذان بگو. فرفع صوتک بالنداء، صداتو بلند بکن به اذان وقتی اذان میگی. زیرا فانه لا يسمع مدى صوت المؤذن جن ولا انس ولا شيء الا شهد له يوم القيامة. زیرا صدای مؤذن نمیشنود، فانه لا يسمع مدى صوت المؤذن جن ولا انس ولا شيء، یعنی صدای مؤذن اگر جنی یا انسی یا هر چیزی صدای این مؤذن رو بشنوه، فردای قیامت برای او شهادت میده.
یعنی صدای شما وقتی به گوش انسانی، به گوش جنی یا به گوش هر چیزی برسه، در فردا قیامت برای شما شهادت و گواهی میده. و ابو سعید میگه که اینو از رسول الله صلی الله علیه و سلم من شنیدم. و این دلیل بر اینه که جنیان هم در فردای قیامت شهادت میدهند برای کسانی که صدای اذان اونها شنیده میشه. پس صدای اذان و صدای مؤذن چیز کمی نیست و اذان رو ما باید دست کم نگیریم. اذان در اسلام از اهمیت بسیار بالایی برخوردار است و اذان که گفته میشه شیاطین فرار میکنند و یکی از راههایی که ما میتونیم با شیاطین مقابله بکنیم گفتن اذان هست. اگر شما مشکلی دارید، گرفتاری دارید که توسط جنیان دارید اذیت میشید، مدام اذان بگید با صدای بلند. اذان گفتن باعث میشه که جنیان فراری بشن و فرار بکنند. و در احادیث ما داریم که وقتی که اذان گفته میشه شیطان فرار میکنه در صورتی که از خودش یعنی صداهایی در میاره و پا به فرار میذاره. پس با اذان گفتن، چون اذان نمادی از توحید است، نمادی از یکتاپرستی است و به همین خاطره که شیاطین فرار میکنند. انشاءالله که خداوند به همه ما توفیق بده که از شر شیاطین، چه شیاطین انس و چه شیاطین جن، محفوظ باشیم. تا دیداری دیگر و برنامه دیگر، همه شما رو به خداوند بزرگ میسپارم. و آخر دعوانا ان الحمدلله رب العالمین و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.